از فردا میخوام 5 صبح بیدار شم. خسته شدم انقدر دیر از خواب بیدار شدم. تو میخوای چیکار کنی؟ منم والا امروز 10 صبح بیدار شدم. فعلا فردا رو گذاشتم 9 بیدار شم، کم کم ساعت خوابمو بیارم عقب. اینجوری که نمیشه که. 3 ماه از سال گذشته من هیچی درس نخوندم. از فردا دیگه باید 10 ساعت رو بزنم. تو میخوای با چند ساعت شروع کنی؟ منم از اول سال چیزی والا درس نخوندم، ولی نمیتونم با روزی 10 ساعت شروع کنم. فعلا این هفته روزی 3 ساعت میخونم، از هفته بعد هفته 1 ساعت بیشترش میکنم. فکر میکنم این بهتر جواب بده. ساعت که شد 2 تا الان چیزی نخوندم. امروز بی خیال از فردا صبح به جا شروع میکنم خوب درس‌ها رو میخونم. تو از صبح درس خوندی؟ منم از اول صبح تا الان که ساعت 2 هیچی درس نخوندم. ولی ادامه روز رو بخونم خیلی بهتر از اینکه ادامه روز رو نخونم. پس از الان میرم هر چی از برنامه‌ام هست رو اجرا میکنم. من خسته شدم از اینکه از صبح نمیتونم خواب بیدار شم. تو میتونی صبح بیدار شی؟ من که خیلی وقت صبح دارم 6 و 7 صبح بیدار میشم. اون میگه راحت شده. راستی روزی چند ساعت دیگه درس میخونی؟ من دیگه 6 7 ساعت رو فیکس دارم درس میخونم. درس دلت خوشه؟ نه بابا، تا میخوام بخونم یه کاری پیش میاد درسم نمیتونم بخونم. این چه جوریه داستانش؟ این هم صبح داره خوب بیدار میشه، هم داره درسشو میخونه. از کجا میره یاد میگیره؟ یه تکنیک این بلده. من میدونم این با تکنیک داره این کارو میکنه.